الان انیمیت ما کامل آماده شده و فقط باید آبجکت رو انیمیت کنیم. پس اول انیمیتمون رو کامل میکنیم. حالا میریم آبجکت رو به دست انیمیت میکنیم. خب شما در اینجا سویچ دست خب تو این حالته و این آبجکت به دست ما لینک، اینو میاریم مچ میکنین با آبجکتی که اینجا قرار داره. تقریبا چنین پوزی. خب ما اینو میایم راست کلیک و ویزیبل رو میزنیم، میگیم باید اول تا اینجا خاموش باشه، از اینجا تا اینجا روشن باشه. یعنی چی؟ اینجوری. خب این چند فریم رو که دست تکون میخوره، یعنی اینجوری میاد پایین، میتونیم حالا مثلا دست رو قفل کنیم. خب خرابکاری میشه. دست رو مجبوریم که بزنیم دیگه، انیمیتش کنیم. این بیاد. حالا با ابزارهایی که داریم میتونیم این دست رو تقریبا سر جاش بنشونیم. و اینا لینیرش کنیم. البته یه روش دیگه هم هست. خب من اونو تو ویدیوهای چند روز آینده بهتون میگم. خب این از این. خب این اینجاست تو یه فریم. اینو میخواد ور داره. اینجا این لایه رو خاموش میکنم. حالا برای برداشتنش هم چند فریم میبینید باید قشنگ این به این فرم برداره. نگاه کنید. حالا اینجا من این بطری رو انتخاب میکنم، یک کنترل F واسش میزنم، اینو اینجوریش میکنم. همون کنه که میبینید من دارم فریم بای فریم کلا کار میکنم و این خیلی مهم هست. اینجا اینجا اینجا. خب تو این فریم ما با دستشو تو دستش بذاریم تا پرت کنه. ما این کارم میریم انجام میدیم. اینو تو دستش گذاشتم من تا اینجا میاد، میره تو این پست. حالا اینجا باید عدد تناسب ما اینو حل کنیم. خب تقریبا تناسب این تقریبا خوبه. حالا یه ذره اینجا میره تو لباسش، میتونه اینجوری باشه، چون که میتونه اینجوری باشه کار.
خب بعد نگاه میکنه یه ذره ما میتونیم روی ریگش کار کنیم، روی ریگای این 3 تا دست. بیاد عقب، بیا عقب، اینجا دیگه میتونه پرت بشه. یعنی شما اینجا خب مراقب آرک کار باشین درست کاراکتر پرت کنه، چون لینک به دست هست. خب الان تا اینجا میتونه پرت بشه. نکنید انیمیت رو اول چک کنیم. خب در اینجا ما اون لایه اصلیه رو روشن میکنیم و میذاریمش جای خودش. قبلیش هم یک کپی پیست داشته باشیم که هم نخوره. میذارم مثل اینکه سایزش حالا کوچیک بزرگ شده، میتونیم بعدا درستش کنیم. تقریبا تو این و رویه رو خاموش میکنیم. حالا از اینجا به بعد انیمیت اینو میزنیم. این دیگه اینجا با سر میاد رو زمین، میاد رو زمین، میره رو هوا. یک مثل توپ یا انیمیت ساده. خب این ارتفاعش زیاد نمیخواد باشه، یه ذره فریم این اصلا نمیخواد. خب اینجا که میخواد پرت کنه میایم تو گراف یه دستی روش میکشیم. خب یه ذره الان تو گراف اینجا مثل این که مشکل ساز شد. چون گراف اینجا مشکل ساز شد. خب یه ذره اینجا میم نزدیکتر و درست میشه. این هم شد انیمیت بطریه و یه بار نگاش میکنیم. یه کنترل این میاد این ور میداره. یه سایز حالا کوچیک شده، یه باید تنظیمش میشه کرد. این که میاره بالا
تو این فریم این سایز ما کوچیک شد، سایز بطری ما تو اینجا کلا کوچیک شد تقریبا اینقدر. اینو میتونید بعدا درستش کنید تو کار و میره بیرون. حالا اینجا برای اینکه انیمیتد خوب بشه یه ذره کار جالبی میخوایم بکنیم. میتونه اینجا یه نگاهی این چشوشم داشته باشیم، یه نگاهی به این بکنه و بره. خب تا اینجا چشمه بسته باشه، اینجا که باز میکنه اینجا کلا نگاه کنه، اینجا هم نگاه کنه، اینا رو باید ما ببینیم تو کار. یه پلکم اینجا بزن و بره بیرون. این چیزای سلیقه‌ایه دیگه، بهتره که انجام بدین کارتون خوشگل‌تر میشه. اینم خاموش کنم. خب اینجا یه ذره زودتر نگاه کنه، ما نگاهشو ببینیم واقعا. اینم انتخاب کلیک میزنیم این بره بالا، یه ابروی مثل این که اینجا اینو ما ویزیبل نکردیم. خب بهتره بیشتر نگاه کنه. خب یعنی چی؟ یعنی اینکه ما این کلیدا رو اینم هست بشه، اینم هست. یه ذرم سره بره عقب. خب اینجا همین یه نگاه ما تو 12 قانون انیمیشن داریم که بازی که انیماتور یعنی اون کاراکتر انجام میده نگاه مخاطب به سمت اون بازی بره. الان بازی نگاه کنید اینجا این مکسی که کرد، ببینید این مکس یعنی که یه چیزی هست وایستاده بعد ور میداره بعد که پرت میکنه دوباره نگاش میکنه و بعد میره بیرون. خب همینم
حس خوبی مخاطب میده. اگر مستقیم نگاش نمیکرد ضایع بود. خب این یه روش برای اینکه یه کاراکتر بخواد یه چیزی رو برداره. یه روش دیگه هم من در ویدیوهای بعدی خواهم گفت.